بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله که حالتون خوب باشه. ایام سوگواری آقا ابو عبدالله رو به همه عزیزان تسلیت عرض میکنم. خب دوستان، تصمیم بر این شد که مقداری در مورد زعفر جنی صحبت کنم، چون خیلی از دوستان تو این چند وقته در موردش پرسیدن و حالا من سعی کردم یه موضوعاتی که جاهایی گفته نشده حالا یا کمتر بهشون اشاره شده رو بگم. خب اول بریم در مورد پدر زعفر بگیم. خب هیچ جا اسمی ازش برده نشده که اسمش چی بوده. زعفر در اصل پدرش نامش زعبان بوده، یکی از اجنه بسیار بزرگ، یعنی اجنه کافر بسیار بزرگی بوده زعبان. خیلی هم خبیث بوده، خیلی هم بیرحم بوده و گفته شده حتی زمان حضرت سلیمان زعبان اصلا تمرد کرد و خیلی از شاههای اجنه بزرگ، اجنه کافر، با زعبان هم پیمان بودن و خیلی هم بیرحم بوده. یعنی اصلا جنی نبوده که به این راحتی انسان حتی بتونه باید صحبت کنه. حتی تو دنیای خود اجنه هم خیلی بیرحم بوده زعبان و یه اسم مستعار داشته زعبان. از زعبان که میگم اسم اصلیشه، یعنی پدر زعفر میشده. اسم مستعارش زاهد بوده یا زهدان هم بهش میگفتن. که ببینین قبیله های بزرگ خب اسم قبیلهشون رو پادشاهشون میذارن، یعنی پادشاه اسم خودش رو قبیله میذاره. در اصل قبیله های بزرگ به این شکلن و وقتی یه پادشاهی میمیره معمولا پادشاه بعدی اسم قبیله رو عوض نمیکنه، یعنی همون اسمی که قبیله داره همون اسم میمونه و اینا هم اسم قبیلهشون زعبان بوده. زعبان با صعبان فرق میکنه دوستان. صعبان به مار خیلی بزرگ گفته میشه تو زبان عربی، ولی این اسم زعبان بوده به هر حال و اسم قبیلش هم زعبان بوده یا معروف بوده به زاهد یا معروف بوده به زاهد. خب که اسم قبیلش هم همون قبیله زعبان بوده یا قبیله زاهد هم بهشون میگفتن، یعنی اسمی بوده که معروف بودن باش و قدرت بسیار بسیار زیادی پیدا کرده بوده زعبان تو دوران خودش، مخصوصا زمانی که از حضرت سلیمان و حضرت داوود پیروی نکرد. تو دنیای تاریکی خیلی اسم و رسم برا خودش انداخت و قبیلش هم پیمانان زیادی رو پیدا کرد و چیزی که میگن بالای 2-3 هزار تا پادشاه بزرگ و کوچیک به هر حال پادشاه بودن. ببینیم ما یه قبایلی داریم مثلا 1000 نفرن. خب 1000 نفر تو دنیای ماورا اصلا چیز خاصی نیست. قبیله یه حالا مثلا یا تو جنگا اینا تعدادشون کم شده، جنگیدن تعدادشون کم شده، یا که اصلا مثلا حالا مسائلی توی ماورا براشون پیش اومده، یا اصلا نه جدا شدن. مثلا یه قبیله بوده به 4 قسمت تقسیم شده، بینشون اختلاف افتاده. اینا معمولا قبایلشون مثلا 1000 نفر 2000 نفر، اینا قبایل کوچک حساب میشن توی دنیای اجنه. ببینین تعداد اجنه خیلی، یعنی شما بگو شاید 50 برابر انسان ها باشن، تعدادشون خیلی زیاده و 1000 نفر هم به خاطر همین اصلا هیچ چی نیست، یا 2000 نفر حتی 5000 نفر اصلا اینا هیچ چی حساب نمیشه. چرا؟ چون ما موجوداتی داریم تو دنیای ماورا، یکی مثل همین زعبان یا یکی مثل خود زعفر یا پسرش سعفر که الان کاظم اسمشه، الان میگم در ادامه. اینا اینقدر قدرتشون زیاده که به تنهایی راحت میتونن 1000 تا رو بکشن. به خاطر همین میگیم مثلا 1000 تا چیزی نیست در دنیای ماورا. به هر حال اون زمان میگفتن بالای مثلا 2-3 هزار تا پادشاه اومدن با زعبان بیعت کردن. چرا؟ چون تمرد کرد از سلیمان نبی، از حضرت داوود و خیلی هم جنگای زیادی رو راه انداخت، انسانهای مثلا زیادی هم اذیت میکرد تا رسید به دوره‌ای
که پیامبر صلوات الله علیه از جنگ برمیگشتن، لشکر پیامبر داشتن از جنگ برمیگشتن، به صحرایی میرسن، توی صحرای بی آب و علفی میرسن که افرادشون تشنه بودن کاملا. لشکریان پیامبر صلوات الله علیه همه تشنه بودن که یکی از اصحاب پیامبر میاد میگه من این صحرا رو میشناسم، تو این صحرا اصلا آبی نیست و اصلا مردم اینجا از این صحرا رد نمیشن و توی این صحرا یه چاهی هست، مثلا حالا یکم ورتر یه چاهی وجود داره ولی این خیلی خطرناکه. کسی هم که میاد به پیامبری نمیگه، یکی از مثلا یاران خیلی نزدیک پیامبر بوده، ابو عاص ابن ربیع اسمش بوده. ابو عاص به پیامبر میگه این چاه هست، من یک بارم اومدم اینجا، گذرم به این صحرا خورده، به این صحرا میگن کتیب الارزق. خب میگه من به کتیب الارزق گذرم خورده و پای این چاه هم رفتم. این چاه حالا به زبان فارسی بهش میگن چاه دارای پرچم، به زبان عربی بیر ذات العلم بهش میگن. میگه توی این چاه شیاطینی زندگی میکنن که اگر ما مسیرمون از سمت این چاه برسه حمله میکنن بهمون و من یک بار اومدم حمله کردن و شخصی که با من بودن رو کشتن، مثل آتیشش زدن و مثل زغالش کردن. چیزی حالا که تو کتب نوشته شده و چیزی هم که تو ماورا سوال میکنی همینه، یعنی جالبه دقیقا تغییر خاصی نکرده اون چیزی که تو کتب نوشته شده. و میگه من اسب تیزپایی داشتم و فرار کردم. خب پیامبر به افرادش میگه کی حاضره بره از این چاه آب بیاره؟ یکی از افراد پیامبر میاد میگه، اونم میگه که به پیامبر میگه صلوات الله علیه، میگه من این چاه رو میشناسم و میدونم چه لشکریانی اینجا اصلا از بین رفتن، مثل قوم تبیمانی. میگه کاملا وقتی از جنگ برمیگشتن توی این صحرا نزدیک این چاه به خاطر آب کاملا کشته شدن و هنوز استخوناشون و سراشون دور این چاه رخته. اجنه‌ای که توی این چاه بودن اینا رو کشتن. مثل لشکر یرحام فارس، میگه از اینجا عبور میکرد دوباره به خاطر آب اومدن پیش این چاه، همه کشته شدن. مثل سعد ابن رزاق، میگه سعد ابن یرزاق، میگه اونم قومش داشته از اینجا رد میشد و به خاطر آب باز کنار این چاه کشته شدن. و پیامبر صلوات الله علیه میگه اصلا خیلی خطرناکه، نمیشه اینجا کسی بره، شیاطین این چاه ما رو میکشن. حالا توی چاه کی بوده؟ همون زعبان، به اصطلاح امروزی ها پورتال. این ورودی این چاه ورودی اجنه قبیله زعبان یا حالا هم پیمانانش و اینا به دنیای جنها بوده، از دنیای انسانی به دنیای جنها. و آبیو که اونجا بوده توی این چاه و ستین دشت رو کلن گرفته بودن، مال خودشون میدونستن. خلاصه 4 تا پیامبر میگه 4 تا از یارانش میرن و نمیتونن، یه تعدادی هم کشته میشن. خود ابوالعاص ابن ربیع اصلا کشته میشه اونجا، از دنیا میره، میسوزوننش، یک جنی میپره روش و مثل زغالش میکنه، اصلا آتیشش میزنه. خلاصه وارشو بگم، پیامبر صلوات الله علیه از حضرت علی میخواد، بگه که این شکلیه و این کار توه، خودت باید بری این قضیه رو جمع کنی. حالا توی کتب یکم جالبتر نوشته، حالا من دارم خلاصه وار میگم، به هر حال رجزخونیایی داره که حضرت علی میره اونجا و میره کنار چاه اعلام میکنه و حتی میگن آسمان سیاه میکنه، دود از تو چاه بلند میشه، سر صدای همهمه و هلهله توی چاه میاد. حضرت علی بهشون میگه بیاین بیرون، که رو در رو میشن. میگه همون جنی که ابوالعاص رو کشت، همون بیا با همون روش بیا منو بکش اگه راست میگی. که میاد بپره رو حضرت علی، حضرت علی با ذوالفقار نصفش میکنه و شروع میکنه قرآن خوندن و با آیه یا معشر جن شروع میکنه و همینطور پشت سر هم مولا قرآن میخونه و
تعداد خیلی زیادی از این اجنه رو میکشه. چیزی که تو کتب نوشته، بعضی از کتابا نوشتن 20,000 تا جن رو میکشه، بعضی از کتابا نوشتن مثلا 30,000 تا رو میکشه. حالا چیزی که در ماورا گفته میشه همون میگن بالغ باز 20,000 تا رو کشته. واقعا شروع میکنه همون بیرون چاه همه رو کشتن که یه صدای از توی چاه میاد که بهش میگه تو اگه راست میگی بیا توی چاه، که میگن حضرت علی میپره داخل چاه و ورود میکنه به دنیای اونا دیگه، شروع میکنه درگیری و جنگ باشون که اونجا زعبان رو میکشه. زعبان زاهد معروف که از حضرت سلیمان تمرد کرد، از داوود نبی تمرد کرد، از خیلی از پیامبران و یکی از بزرگترین جنای دوران باستان بوده. عمر بسیار زیادی داشته، خیلی خیلی هم قدرتمند بوده. حضرت علی میکشتش اونجا، سرشو میزنه و اصطلاحاً تاج پادشاهی رو میده به پسرش. حالا پسرش کیه؟ میشه زعفر، همون زعفر جنی معروف، میشه پادشاه قبیله زعبان یا همون زعفر. گفتم پادشاه اسمش چیه؟ میذارن قبیله رو، اسم پادشاه هرچی باشه اسم قبیله هم همون میشه. اکثر قبایل اجنه بزرگ به این شکلن. و یه چیز دیگه هم حالا بگم، یه چیز جالبی هم که دارن اجنه های بزرگ که میگیم یعنی باستانی، قدیمی، قبایل خیلی بزرگ، اینا هر پادشاه اسم خودش رو پسر بزرگش میذاره. تو دنیای اجنه به این شکله، اکثر پادشاه ها این شکلی هن. خب مثلا زعبان اسم دومی زاهد بود دیگه، روی زعفر هم اسم زاهد رو گذاشته بود، یعنی زعفر زاهد. حالا بعضی تو ماورا میگن خود زعبان اسم اصلیش هم باز زعفر بوده نه زعبان، ولی خود عده زیادی میگن نه اسم اصلیش همون زعبانه. حالا کار نداریم، کلا یه وقت اگر حالا تو کسایی هستن با این موضوع برخوردن، همچین شکلیه. تو دنیای ماورا قبایل بزرگ اسم پسر بزرگشون رو هم اسم خود پدر میذارن، چرا که اسمشون فراموش نشه. و خودش هم یه تاکتیکه به اصطلاح. خیلی ها نمیدونن، مثلا وقتی پادشاه میمیره نمیدونن مرده، چرا؟ چون پسر بزرگش که میاد پادشاه میشه هم اسمشه، نمیدونن. و چون اون جوانتره بهش حمله نمیکنن، یا اینکه حالا یه سری قبایل باشون بیعت کردن ازشون جدا نمیشن. خب به این شکل زعفر مسلمون شد توسط حضرت علی. حالا تا واقعه کربلا، خب سالهای زیادی گذشته و تو این سالها خیلی از قبایل کافر، زمانی که زعفر مسلمون شه، خیلی از قبایل کافری که باش بیعت داشتن ازش دور میشن، یعنی اون بیعتشون و اون قرارشون رو تمام میکنن و میگن هول و هوش، مثلا یه چیزی هول و هوش 1000 تا شاه فقط مونده بوده، چون اینا شاهان بودن دیگه، شاه معمولی نبودن. میگن نزدیک به 1000 تا شاه میمونه، الباقی همه میرن، نزدیک 2-3 هزار تاش اصلا کلا میرن، نمیمونن با زعفر، به خاطری که مسلمون شد. خلاصه ایشون وقتی مسلمون میشه، خب میومده از مولا آداب و احکام رو یاد میگرفته. تو اکثر کتابا نوشته همون موقع مولا بهش یاد داده، در صورتی که اینجور نبوده، زمان برده و همه آداب و احکام و اصول اسلام یادش میده و دیدارهای خیلی زیادی داشته. و از اونجایی که توی دنیای تاریکی خیلی زعفر رو اذیت کردن، نه که باش بخوام بجنگن ها، اصلا خودش خیلی قوی بوده، قبیلش هم خیلی بزرگ بوده، اصلا جزو قبایل خیلی بزرگ بوده. این که میگیم ما 1000 تا شاه باش موند، اینا بیعت کنندگان بودن، والله خود قبیله زعفر خیلی بزرگ بوده. اون موقع میگفتم بالغ بر بالای 150,000 تا مثلا جنگجو فقط داشته تو دنیای اجنه.
خلاصه این به خاطری که خیلی اذیتش میکردن. به هر حال یه شاهی بوده، پدرش یه شاهی بوده که اصلا با انسان هیچ جوره کنار نمی اومده، حتی با پیامبران قبلی اصلا کنار نمی اومده، حتی با حضرت علی هم کنار نیومد که کشتش مولا. خب حالا پسر بزرگش شده جانشین، پسر بزرگش هم که بچه که نبوده، اونم یه جن خیلی بزرگی بوده، زعفر رو میگم. خیلی از قبایل اذیتش میکردن، بهش طعنه میزدن، تیکه مینداختن. توی دنیای اجنه، دنیای تاریکی به این شکل شده بوده اون دوران و زعفر اهمیتی نمیداد و تو همون قصر پدرش موند، زندگی کرد و الان فرزندش هم در همون قصره، زعفر یا کاظم. حالا ادامه میگم، در مورد شاه کاظم هم صحبت میکنم. تو همون قلعه دارن زندگی میکنن، همون قلعه‌ای که از قدیم الایام، از قبل از زمان حضرت سلیمان بوده. اون قلعه یه قلعه خیلی بزرگیه که با سنگ‌های سیاه ساخته شده. ببینید خیلی از دوستان یه وقتایی تو کامنت ها میگن از دنیای نور صحبت کن، سرزمین نور، مثلا میگن سرزمین نور. ببینید در دنیای ماورا جایی نیست که تو بیا بهش بگی اینجا سرزمین نوره، هرچی موجود نورانی اینجان. نه، اینا همون موجودات تاریکی بودن که تو بعد سوم میگم که اومدن سمت خدا و حالا نور شدن، خیلی هاشون شمایلشون نورانی شده. اینا مثلا میبینین یه سرزمین، یه پادشاه نوره، یه پادشاه خداپرستی داره زندگی میکنه، میبینی سرزمین کناریش پادشاه تاریکیه و اینا با هم، چون سرزمیناشون کنار همه، با هم دیگه بینشون یه قراردادایی هست که با هم نجنگن یا همدیگه رو اذیت نکنن. این در مورد خداپرستی خودش داره ادامه میده، این هم در مورد همون مسئله تاریکی خودش. هرچند موجود تاریکی میدونه خدا هست، اصلا میدونه، حالا به هر حال شرایط براش این کار کرده. بحث قدرت و جایگاه و آزاد بودنه. موجودات نورانی خیلی کارها رو دیگه انجام نمیدن که قبلا تو تاریکی بودن انجام میدادن و خیلی از موجودات تاریکی به خاطر اینکه محدودیت پیدا میکنن اصلا نمیان سمت نور. یکی از دلایلش اینه، موجودات بزرگ که میدونن، اصلا میدونن خدایی هست، اصلا در مورد پیامبرها همه اینا رو میدونن کاملا. خب پس ما نقطه ای نداریم که بگیم این نقطه از دنیای بعد سوم میشه مال نور، این نقطه میشه مال سیاهی. هستن خیلی جاها هست که سرزمینای کناریشون هم مثلا خداپرست شدن، کنار هم زندگی میکنن. هستن مثلا نزدیک شاید یه چیزی هولوهوش 400-500 تا قبیله هستن تو سرزمینای کیان؟ خود زعفر، دوربر قلعه زعفرن. سرزمین هم که میگم بزرگ ها، حالا مثلا من چقدر بگم، مثلا اندازه یک کشوره، مثلا تو دنیای انسانی بخوای حساب بکنی. اینا هم مرزن دیگه، ولی همشون خداپرستن، مسلمانن، شیعه هم هستن، دوربر قلعه زعفرن. خب یه از این داشتیم میگفتیم چهرهشون به چه شکل بوده. حالا اینا چطور شد اصلا شدن نورانی، لباساشون تغییر کرد. اون زمان اول بگم به چه شکل بودن. کلن قبیله زعفر جنی یا زعفر بن زعبان جنی، قبایلشون صورت شیر داشتن. اینا صورت شیر دارن، یک بدن مثل بدن انسانی، پاها مثل پاهای شیر، سم نیست، پاها مثل پاهای شیر، دست هم مثل دست. که حالا من یه سری عکس میذارم، خیلی گشتم بتونم عکسشو بیشون پیدا کنم. به این شکل بودن. خود زعبانم به این شکل بوده، زعفرم به همین شکل بوده. حالا زمانی که زعفر مسلمون میشه، شیعه مولا میشه، این هی میومده احکام رو یاد میگرفته، راه و روش و خیلی چیزها رو، همه چی. این که نبوده که حالا فقط بیاد احکام اسلامی رو. به هر حال
انسان ها چجوری بوده، نباید بیرحم باشی، نباید کسی رو اذیت کنی، و در مورد خدا و همه چی بهش میگفته حضرت علی. و خیلی هم اذیتش میکردن در دنیای ماورا. جعفر رو خیلی بهش طعنه میزدن. خیلی از پادشاهای بزرگ باش تو جنگ نمیرفتن، قدرتش رو میدونستن، ولی خب تیکه بهش مینداختن، اذیتش میکردن. به خاطر همین حضرت امیرالمؤمنین علی بن ابی طالب علیه السلام لقبی به اینا داد و شکل و شمایلشون رو تغییر داد که همین الانش هر کسی که در دنیای ماورا بتونه حالا ببینه یا ارتباطی بگیره، براحتی این مسئله که الان دارم میگم و میتونه متوجه بشه. حضرت علی اومد به اینا شمایل انسانی داد، یعنی از اون حالتی که سرا شبیه شیر، بدن پر شبیه انسان، پاهای گربه‌سان بوده، دست هم مثل دستای انسان ولی با یه سری تغییرات، اومد شکل شمایل انسانی به اینا داد و بهشون لقب بهترین پریان داد. ببینید حالا ما اگه بخوایم تخصصی صحبت کنیم، تمامی اجنه یا موجوداتی که سر دو پا وای میسن، بدن انسانی دارن، حالا سر حیوانی دارن ولی بدن انسانی دارن، اینا بهشون میگن پریان. منظور اون پری نیست که عموم مردم ازش در موردش میدونن، نه، منظور اون نیست، ولی به اینا پریان گفته میشه در ماورا و اینا رو کمتر کسایی میدونن یا به کمتر کسی میگن ما نژادن مثلا از پریان هستیم. و پریان یعنی چی؟ همون موجودات باستانی. یعنی ما موجود باستانی داریم که سر شبیه شیر، بدن انسانی داره، هستن، قبایلشون هنوز هستن. اینا شاخه های ازشون از طریق پریان توی دنیای اجنه ورود کرده که جنن دیگه. اینایی که شبیه شیر بودن، حالا یا موجودات دیگه، ولی اینا جنن. حالا بزرگ تمام همه اینا که سرشون شبیه شیر بوده توی دنیای اجنه، نه تو دنیا موجودات فرابود یا باستانی، در دنیای اجنه بزرگشون زعبان بوده و زعبان پدرش مرده بوده و هیچ. خود زعبان که حضرت علی کشتش بزرگ تمام اینایی بوده که شمایل شیر داشتن. حضرت علی میاد به اینا شمایل انسانی میده و لقب، البته از زمان جعفر، و لقب بهترین پریان بهشون میده. حالا شما در دنیای ماورا از هر موجودی که سوال بکنی قبیله بهترین پریان کیا هستن بهت میگه دیگه، یا میگه قبایل جعفرن یا همون شاه کاظم یا جعفر، اینو میگن. و شکل شمالی اینا تغییر میکنه. لباساشون میشه سفید و کلاهاشون یه کلاه آهنی ماننده. ببینین در دنیای اجنه آهن مثل دنیای ما انسانی نیست، یکم فرق میکنه. اکثریت جنا، 99% جنا اصلا با آهن نمیتونن. و به چه شکله؟ باید یک سری اعمال روش انجام بشه که اصطلاحاً میگن دارای قدرت یا دارای روحش میکنن، و یک سری طلسمات که بتونن به اون آهنه دست بزنن. چرا؟ چون اگر دست بزنن میسوزن، حتی تو دنیای خودشون. خب اونا شمشیر دارن دیگه، ولی شما جنی رو در ماورا نمیبینی که دسته شمشیرش هم آهن باشه، از چوبه. معمولا چوب چیه؟ گردو معمولا، یا انجیر. چه دنیای تاریکی که فقط گردو و انجیره، دنیای نور هم گردوی، انجیر، سیب، انار، فرق نمیکنه. همین درختایی که تو دنیای خودشون هم هست. خلاصه ولی طایفه جعفر کلاهشون آهنیه و کلاههای بلندی دارن، آهنی، ولی کلاهشون مشکی رنگه. حالا شما اگر جنی رو دیدی به این شکل بود بدون از طایفه شاه کاظمه یا طایفه جعفره. ولی خود شاه کلاه نمدی مانندی میذاره. الان شاه کاظم کلاه نمدی مانندی میذاره، سفید، کاملا هم سفید.
حالا قبایلی که با اینا هم پیمان شدن، این طایفه خود زعفر بوده. حالا یک سری قبایل اومدن با اینا هم پیمان شدن بعد از واقعه عاشورا. حالا اونا بهتون ادامه‌شو میگم که دیگه زعفر. بذار اول اون تعریف کنم. واقعه کربلا، حالا تو بعضی از کتب نوشته شده که شب عروسی زعفر بوده و میان بهش میگن که همون شخصی که ما رو مسلمان کرد میخواد الان با پسرش بجنگه. خب این جمله نشون میده که مثلا زعفر انگار هیچ خبری نداشته، در صورتی که اینجوری نبوده. به هر حال امام عصر بوده و هر امام و هر پیامبر و امامی مال موجودات دیگه هم هست، فرقی نمیکنه. میدونسته، یعنی از قبلش اصلا میدونسته امام حسین کیه. به هر حال وقتی امام جدید میاد معرفی میکنن. هر پیامبر بعدیش رو معرفی کرده، هر امام بعدی رو معرفی کرده. و اصلا یه داستانی داریم، من تو کتابی حالا ندیدم، شاید هم باشه، اول باید در موردش خوب تحقیق کنم تو کتابا، بعدن کامل براتون تعریفش میکنم. ما یه داستانی داریم در دنیای ماورا، میگن که پیامبر اعلام میکنه که بعد از من حضرت علیه. خب حالا بذارین اول من تو کتب بخونم خوب دقیق در موردش، بعد میگم. تو همین داستان اصلا زعفر میدونسته همه اینا رو. حتی امام حسین هم خب دیگه میدونسته دیگه، امام عصرش بوده، اونم پادشاه تمام اجنه مسلمان جهان بوده و ارتش خیلی بزرگی داشته، لشکر قبیله خیلی بزرگی داشته، پادشاه زیادی باش هم پیمان بودن، نزدیک به 1000 تا پادشاه باش هم پیمان بودن دیگه اون دوران تا واقعه کربلا. خب برای اولین بار در کتاب روضة الشهدا در مورد قضیه زعفر گفته شده و خیلی نکته جالب اینجاست. اکثرت عرفا، عارفین بالله، علمایی که عارفم بودن، ما یه عده عالم داریم عارف نبودن، ولی یه عده زیادی عالم داریم که عارفم بودن. این فرق بین این دو. تمام کسایی که عارف باللهی بودن بین علما قضیه زعفر در کربلا رو تایید کردن. خب از بعضیشون حتی فیلم هم هست، از آیت الله بهجت هم حتی فیلماش هست، 2 تا 3 تا فیلم هست که خیلی کوتاه در مورد زعفر صحبت میکنه. فقط دکتر مطهری هستن که گفتن کتاب روضة الشهدا، اون کتاب رو نقد کرده و گفته قضیه زعفر از تحریفات کربلاه. به هر حال فقط ایشون هستن که این حرف رو زدن، ولی الباقی علما قضیه زعفر رو تایید کردن و غیر ممکنه عارفی در ماورا ارتباط ماورایی داشته باشه و قضیه زعفر جنی در کربلا رو رد کنه. غیر ممکنه، اینو جدی میگم. حالا ما کاری به این قضایا نداریم که کیا تایید کردن کیا رد کردن. میخوام قضیهش تعریف کنم. همه تونم شنیدید، توی دنیای مجازی فیلم های زیادی ساخته شده، توی به هر حال مقالات زیادی بوده، خوندین قضیه زعفر در کربلا رو. حالا من همونو با چیزای دیگه که حالا ماوراییشو میدونم براتون تعریف میکنم. خب عروسی زعفر بوده، میان بهش اطلاع میدن که امام حسین میخواد بجنگه. یه تعداد از اجنه که زیر دستش بودن و سریعا خودشون میرسونه. خب عروسیشو تمام میکنه و سریعا خودشو میرسونه به کربلا. و چیزی که گفته میشه در ماورا، میگن اصلا زعفر اونجا یه چیزایی رو دید که خیلی خاص بود که تعریف کرده. گفته من اونجا مثلا تمام پیامبران رو دیدم، خود حضرت علی رو دیدم، تمام پیامبران رو دیدم، پیغمبر رو دیدم و ملائک همه جمع شده بودن. که خود میگن یکی از دلایلی که زعفر خیلی ایمانش هم قوی تر شد همین مسئله بوده که دیده و میگن اصلا بین اینا رد شده رفته پیش امام.
چیزی که گفته میشه میگه میفته به پا امام. باز من یه چیز تایید کنم، ببینید دوستان، خیلی ها میان عکس زعفر ژنی رو زشت میکشن یا شاخدار درش میارن. اصلا این شکلی نبوده، این دیگه شمایلش انسانی بوده، اینو بدونید. خب میاد میفته به پا امام که میگه اجازه بده من قبل از چشم به هم زدن همه اینا رو میکشم. و امام قبول نمیکنه، خیلی عامیانه میگه اصلا این نامردیه، اینا تو رو نمیبینن، اصلا همچین چیزی درست نیست. دوباره اصرار میکنه، چیزی که میگن خیلی التماس کرده و اشک ریخته و گریه کرده، گفته فقط به من اجازه بده. امام هم میگه ببینید من این قرار بر این شده که اگر هر کسی طرف حق آگاهانه طرف حق باشه و هر کسی طرف باطنه آگاهانه طرف باطل باشه. و این مسئله کربلا حالا باید در موردش کوچولو صحبت کنم. ببینید اگر امام حسین کربلا نمی رفت شاید این اسلام شیعی اصلا به ما نمی رسید. توی سیاست و خفقان اون موقع و خیلی میان میگن یزید هیچی حالیش نبوده، در صورتی که یه سیاست مدار خیلی بزرگی بوده. به هر حال اون واقعه کربلا اتفاق افتاد و بعد از اون اسلام زنده نگه داشته شد. البته شیعه اسلام شیعی زنده واقعی نگه داشته شد که حالا بعدها امام سجاد موند و شروع کرد افرادش رو جمع کرد، پیروانش خیلی مخفیانه بهشون میگفت و اونا مینوشتن. بعد زمان امام باقر، زمان امام صادق و همینجوری دیگه یه سری کتابا رسید. والله اون موقع اصلا خیلی اوضاع بد بوده. بگذاریم. شاه زعفر خیلی التماس امام حسین میکنه و امام قبول نمیکنه، میگه نه. حتی هم میگه من فقط کافیه دست ببرم بالا اینا همشون دعا کنم، اینا همشون میمیرن، من نمیخوام همچین اتفاقی بیفته. و زعفر درخواست میده به امام که میگه بذار من و لشکریانم شبیه انسانها در میایم، در بین لشکرت همه اینا رو میکشیم. باز امام قبول نمیکنه که دیگه زعفر خیلی ناراحت میشه، خیلی دلش گرفته میشه، ناراحت میشه و دوست نداره. ببین اینا رو تو ماورا میگن دوست نداشت اصلا اون صحنه رو ببینه. ول میکنه، برمیگرده میاد سمت قبیلهش که حالا گفته شده که مادرش بهش میگه برگرد اصلا نمیشه همچین چیزی. این امام ما فردا باید جوابگو باشیم، فردا جواب مثلا مادرش حضرت فاطمه رو چی بدیم؟ دوباره زعفر با قبیلش کامل برمیگردن. اینجا زمانی که برمیگرده دیگه سر مبارک امام بریده بودن و دقیقاً زمانی میرسه که سر بریده شده بوده سر مبارک. متاسفانه زعفر این صحنه رو میرسه و میبینه. خب حالا اون چیزایی که من میخوام بگم جای گفته نشده یکیش همینه. خب دیگه زعفر کلن حالش خیلی بد میشه، ول میکنه میره توی صحرایی میشینه و خب مادرش بوده، حالا اون قبایلی که بودن میان به امام سجاد میگن، دوباره میگن اجازه بده ما همه اینا قبل این که اصلا این صحرا رو ترک کنن همشون رو میکشیم. که امام سجاد قبول نمیکنه که دیگه امام سجاد بوده دیگه، بعد از امام حسین دیگه حرف ایشون بوده، حرف امام سجاد حجت بوده. قبول نمیکنه، میگه فقط حواستون باشه، به هر حال ما بچه‌های کوچیک و زن و بچه خیلی بامون هست، حواستون باشه این بچه‌ها مثلا رو شترها و اسبا نیفتن، اینا گرسنه، حواستون به اینا باشه تا ما برسیم شام. خب اینو تو اکثر کتابا گفته شده. ولی زعفر چه شد؟ زعفر میره توی صحرای میشینه، چیزی که در ماورا میگن که با انگشتش مینوشته یا حسین و گریه و زاری میکرده. میگن اینقدر گریه کرده بوده که این حسینی که روش شن نوشته بوده اصلا شسته شده. خیلی گریه و زاری میکنه توی صحرا
و خیلی از قبایل کافر، پادشاه‌های قبایل کافر میان برای زعفر و خیلی از اون شاه‌های مسلمونی که باش بیعت داشتن دیگه، اینا میان براش. چیزی که در اون میگن یه چیزی بالغ بر 800 تا پادشاه کافر میاد هستن، میان بهش میگن بابا جمع کن خودته، اصلا تو چرا داری اینقدر گریه میکنی؟ هرچی نباشه تو زعفری، تو شاه شاهانی، بزرگترین قبیله اجنه رو داری، نکن این کارو، اصلا برای تو زشتی تو نشستی داری گریه میکنی، ابهتت رفته زیر سال. اجنه کافر بهش میگن. از این ایورم پادشاه مسلمون که باش بیعت داشتن بهش میگن نکن این کارو، اصلا میگه مولا به ما نگفته بود ما حق دخالت تو دنیای انسانی رو نداریم؟ خب الان هم واقعا حق نداشتیم، تو هم خودت اذیت نکن. زعفر اینا رو میبره کربلا، میگه با من بیاین خودتون صحنه رو ببینید، ببینید چی شده. خب اجنه اتفاقی که افتاده رو میتونن ببینن کامل، یعنی گذشته رو کامل میتونن ببینن. همه اینا رو برمیداره میبره تو کربلا، میگه خودتون نگاه کنید چه اتفاقی افتاد. و چیزی که در ماورا میگن که امام بهش گفته به وفای تو، باز به وفای تو که اومدی. میگن این خیلی روش تأثیر گذاشته بوده. و حالا ببینین ما تو مقتل‌ها، تو کتاب‌ها، تو دعاها، تو نوح‌ها میشنویم واقعه کربلا، ولی واقعا اونجا چه اتفاقی افتاده، چه چیزی افتاده که تو کتابا نیست، در موردش گفته نشده، که حول و حوش 800 تا پادشاه کافر که زعفر میبرتشون تو کربلا، میگه اصلا خودتون ببینین اینجا چی شده. اینا اینقدر حالشون خراب میشه ول میکنن میرن. خب ول میکنن میرن که بعد از 40، یعنی بعد از 40 روز همشون میان با زعفر بیعت میکنن و مسلمون میشن، یعنی شیعه میشن، میان بیعت میکنن. که یکی از بزرگترین اون پادشاه ها الان اسمش ابراهیمه، یعنی یکی از پادشاهان مسلمون خیلی بزرگیه. زمانی که کافر بوده خب یکی از قبایل خیلی بزرگ بوده، اون جزء قبایل باستانی حساب می شده. الان بهش میگن شاه ابراهیم. از زمانی که مسلمون شد، قبلش اسم دیگری داشته و قبطان، اسمش قبطان بوده، شاید دیگه بگیمش شاه قبطان، ولی بعدش شده شاه ابراهیم. که اینا همه میان دوباره مسلمون میشن. که میگن ببینین امام حسین قربونش برم، میگن حتی به اندازه یک نگین استخونای بدنش سالم نمونده بوده، اینقدر اسب از روش رد شده، حتی یه قطره خون تو بدنش نمونده بوده و استغفرالله حتی لباساش هم ورداشتن. یعنی ببین چه ظلمی کرده بودن که چی بگم، این پادشاه جن و مسلمون زعفر معروفه تو ماورا، میگن از قصه کربلا مرد. اصلا اون پدرش زعبان از قبل از حضرت داوود بوده، اون اصلا قبل از حضرت داوود اون پادشاه بوده. شما حساب کن چون عمری کرده تا زمان حضرت علی که حضرت علی کشتش، شاید تا الان میمونده اگه نمی کشتش. خب زعفر اصلا نباید قاعدتا به این زودی میمرده. میگن از قصه اون امام از بس قصه میخورده مرده. و من چیزی که پرسیدم برام خیلی جالب بود، گفتم با کی ارتباط داشته؟ خب اینا مشخصه، میدونیم تا این با کی ارتباط داشته. زعفر با تنها انسانی که ارتباط داشته شخصی بوده به اسم سید علی در طالقان که فوت کرده، حتی پسراش هم الان فوت کردن. و به هر حال من این بنده خدا رو ندیدمش، نمیدونم کی هست اصلا. شخصی به اسم سید علی در طالقان، میگن زعفر فقط با این ارتباط خوب داشته. تو کل انسان ها بودن 5 نفر دیگه بودن که یه شخص از یمن بوده،
دوتاشون عراقی بودن و الباقی ایرانی بودن. اینا در حدی که حالا سالی 2 سالی 5 سالی یک بار ببیننش، یه سری سوالات ازش بپرسن. اینا هم عالم بودن، عالمای بزرگی بودن، ولی با تنها انسانی که خیلی خوب بوده، رابطه خیلی خوب و صمیمی داشته، با سید علی از طالقان بوده که بعد از مرگ سید علی با شخصی از قائن خراسان به اسم رضا، حالا من اونم نمیدونم کی، من که نیدمش، شخصی بوده اسمش رضا بوده، یک عارفی بوده. سید علی به جعفر میگه بعد از مرگ من با مثلا حاج رضا خوب باش، که با اون بوده، که بعدش دیگه تو همون دورانم به تاریخ شمسی میشه سال 1338 جعفر از دنیا میره. حالا سید علی در طالقان داستانش من پرسیدم بهتون بگم. ایشون هر 5 شنبه بعد از نماز مغرب خودش تنهایی توی یه جای می نشسته، زیارت مقتل روزه برای امام حسین روزه می خونده و تنهایی برای خودش گریه می کرده. و جعفر همیشه می اومده تو مراسم این آقا می نشسته. این اصلا تنها می نشسته سید علی. جعفر می اومده اونجا می نشسته و حالا گریه زاری خودش می کرده. و داستان چی میشه که سید علی متوجه میشه که شاه جعفر میاد پیشش. یکی از این 5 شنبه ها نوبت آبدهی زمینای کشاورزی سید علی میفته 5 شنبه. حالا بعد از این همه سال، بعد از نماز مغرب این باید میرفته آبو باز میکرده مثلا تو زمینای خودش و اینا، که میگن اونجا جعفر خودشو بهش معرفی میکنه، میگه من چند سال دارم میام پیش تو به خاطر همین 5 شنبه روزه امام حسین خوندنت و این که از ته دل میخونه و گریه زاری میکنی، من دارم میام. خودشو بهش نشون میده. خب چهره انسانی هم داشته. میگه من جعفر هستم و این کارو نکن، این آبدهی زمین تو بسپار به من. میگم مثلا حالا لشکرم حالا اجنه زیر دستش، اینا انجام میدم برات، روزه رو ترک نکن. که حالا اون سید علی بعد از چندین سال انگار پسراش میدونستن قضیه رو، که حتی مثلا صداش هم مثلا میشنیدن کامل دیگه میدونستن، ولی مخفی بوده. چیزی که در دنیای ماورا میگن جعفر فقط و فقط با ایشون ارتباط کامل و قوی و همیشگی داشته، کامل فقط با ایشون بوده. الباقی فقط در حد حالا یک سری سوالات ازش بپرسن و همین چیزا بوده. این هم از جعفر جنی. و چیزی هم که میگفتن نمازای خیلی طولانی برای امام حسین میخونده، هدیه میکرده به امام حسین. میگفتن نمازاش خیلی طولانی بوده، میخونده برای امام حسین. و کاملا تو دنیای ماورا میگن جعفر از داغ امام حسین مرد. چیزی که میگن خیلی گریه و زاری میکرده. و یه نکته دیگه من عرض کنم، ببین دوستان، خیلی تو دنیای مجازی طرف میاد به اسم جعفر خیلی کارا رو میکنه. ببینین این جن، اینو موجود خدا مرده دیگه، اصلا توی دنیا نیست. این که شما بیای احضار جن جعفر بتونی یاد میدن یعنی چی؟ یا بعضیا علنا تو همین یوتیوب من دیدم طرف علنا گفته با جعفر ارتباط داره. بابا این جن مرده، یعنی چی باشه ارتباط داری؟ ایشون فوت کرده و الان پسرشون جانشینش هستن. پسرشون هم اسم اصلی جعفر، اسم یعنی مسلمونیش کاظمه و معروف به شاه کاظم دیگه. حالا شاه کامل هم بهش میگن. کامل اسم نیست، یه لقبه. چرا میگن شاه کامل؟ هر شاهی، خب هر شاه بزرگی که بالای 1000 یا 1500 تا شاه دیگه زیر مجموعش باشن بهش میگن شاه کامل. و در دنیای نور، توی دنیای اجنه، یعنی بین موجودات اجنه، شاه کاظم شاه کامل حساب میشه دیگه. ما نداریم تو دنیای اجنه شاه دیگه ای نداریم که بین مسلمونا یا نور کامل باشه، فقط شاه کاظمه. و خدا رو شکر قبیلش هم خیلی بزرگه
و حتی تمام اونایی که قبلا باشون بودن کافر بودن همه برگشتن باشون بیعت کردن. تو همون قصر قدیمی پدر و پدر بزرگش و جد آبادیش داره زندگی میکنه و همیشه در مکه است. حالا بعضیا میگن حالا ما دیدیمش مثلا در چاه جده یا همون چاه روحا یا همون چاهی که دارای پرچمه، میگن ما دیدیمش، ولی نه اصلا همچین چیزی نیست. اون چاه کلن حتی پورتالش هم بسته شده. و یه چیز جالب در مورد چاه بگم، تقریبا یه چیز اولش 15 سال پیش برین تحقیق کنین میبینید خیلی از کشورهای دیگه میرفتن عربستان پیش این چاه چادر میزدن و یک سری مراسمات شیطانی انجام میدادن، در صورتی که اصلا اونجا دیگه پورتالش کامل بسته شده و اصلا دیگه اونا اونجا زندگی نمیکنن. این فقط پورتال ورودی به دنیای انسانی بوده. اینا تو همون قصر خودشونن. انشالله موفق باشین. شاه کاظم هم فقط توی مراسماتش یه مراسمات خاصی دارن که همه شاه‌ها میان اونجا فقط تاجشو میذاره و هیچ وقت با تاجش نمیاد سمت یه انسانی و با هیچ انسانی هم ارتباط نداره. اینو بدونید کلا در حال حاضر با هیچ انسانی ارتباط نداره، چون خیلی پدرشو اذیت کردن، با خاطر همین اصلا کلا با هیچ انسانی ارتباط نداره. یه سری کمک ها میکنن، نه که کمک نکنن، ولی هیچ وقت نمیاد بگه من شاه کاظم هستم و فلان، نه، ارتباط نداره. و کلاه نمدی سفید هم سرش میذاره، لباسش هم یه دست سفیده و قد خیلی بلندی داره. قد خیلی بلند، تو ماورا نگاش کنی خیلی قدش بلند، چارشونه است، خیلی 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 هم قدرتمنده. به هر حال نه نژاد همون شیران بودن دیگه، خیلی قدرتمنده. ولی دیگه اصلا چهره شیر رو ندارن ها، اصلا اون چهره دیگه تموم، همون شدن بهترین پریان. اسم قبیلهشون هم بهترین پریانه. یعنی شما تو ماورا به هر که بگی قبیله بهترین پریان میفهمه با قبیله شاه کاظمی. انشالله موفق باشین، خدا پشت و پناهتون باشه، همیشه سلامت باشین و به درتون خورده باشه. یا علی.